خب بچه‌ها تو این قسمت میخوام بهتون بگم که چطوری بهترین خمیر پاپی ماشه رو بسازین. این تکنیک، این روش یکی از بهترین روش ها هستش که هم میتونید خمیر مرغوب و صاف و یک دستی داشته باشین، هم خمیرتون بو نگیره. حالا به چه چیزایی احتیاج داریم؟ اصلی ترین چیزی که احتیاج داریم به شونه تخم مرغ هستش که شونه تخم مرغ ممکنه واسهتون پیش بیاد که مثلا اگه زیاد بخواین از کجا میتونید تهیه بکنین. هم میتونید از سوپرمارکت ها بسپارین که واسهتون بذارن کنار، ولی بهتر از اونها شیرینی فروشی ها هستن، قنادی ها، چون از تخم مرغ زیاد استفاده میکنن میتونید برید ازشون بگیرید و معمولا هم رایگان در اختیارتون قرار میدن، مگر اینکه حالا یه جایی باشه که بخواد یه پول مثلا کمی هم ازشون بگیره. ولی بهترین جایی که میتونید شونه تخم مرغاتون رو بگیرین قنادی ها هستن، برید ازشون بگیرید. و به جز حالا شونه تخم مرغ به چسب چوب احتیاج داریم که چسب چوبا 1 کیلوش رو میتونید بگیرین و 4-5 کیلویش هم میتونید بگیرین یا حتی بزرگترش رو. به نمک احتیاج داریم، به آرد احتیاج داریم. آرد گندم میتونین از این بسته‌ها بگیرید، میتونین از نونوایی هم تهیه بکنید. به جز اون به روغن احتیاج دارین، همین روغنی که توی خونه ها مصرف میشه، و خوشبو کننده لباس یا نرم کننده لباس در واقع میتونید از این هم استفاده بکنید. و دیگه به یه وردانه احتیاج دارین که حالا تو سایزهای مختلف میتونین ازش استفاده کنین. 1-2 تا ظرف لازم دارین و میتونید برای هم زدن، یعنی خورد کردن خمیرتون، هم از گوشت برقی استفاده بکنید، هم میتونید از مخلوط کن استفاده بکنید. اگر مقدارش زیاد باشه ترجیحاً از مخلوط کن استفاده بکنید. مشکلی هم پیش نمیاد، خیلی راحت شسته میشه و تمیز میشه، اصلا مورد بهداشتی اینا به وجود نمیاد، نگران این موضوع نباشین. دیگه لازم که احتیاج داریم اینا هستش. حالا میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم الان ما یه خمیری رو بسازیم. الان که شروع میکنیم شونه تخم مرغ رو ریز ریزش میکنیم و میریزیم توی ظرف و به آب جوش احتیاج داریم. آب جوشیده رو میذاریم میجوشه و بعد میریزین روی شونه تخم مرغاتون در حدی که روی کارتون رو کاملا آب گرم بگیره. حالا شما میتونید 3-4 ساعت بهش تایم بدین تا یه ذره بافتش نرم بشه. من بعضی موقع که عجله دارم 10 دقیقه 1 ربع هم ازش استفاده میکنم، یعنی بعد از اینکه بعد از اینکه آب ریختم و خیس خورد شروع میکنم به ساختن خمیر. نیازی نیستش که چند روز توی آب بمونه، چون سریع بافتش باز میشه و نرم میشه. اصلا نیازی نیستش که چند روز بخواین توی آب نگهش دارین. خب من آبو گذاشتم گرم شد و کاملا روی شونه تخم مرغ میریزم و تا حدی که روش رو کامل بگیره. وقتی هم که آب بهش میخوره خودش نرم میشه، قشنگ هلش میدیم میره زیر آب میمونه. بهش از 1 ربع نیم ساعت تا 3-4 ساعت میتونیم بهش تایم بدیم تا نرم بشه تا بتونیم ازش استفاده کنیم. حالا من اینجا از قبل درست کرده بودم و گذاشتم شونه تخم مرغام تو آب جوش مونده حدوداً 3-4 ساعت، چون تایم داشتم 3-4 ساعت بهش وقت دادم، گذاشتم موند و کاملا بافتش نرم شده و میخوام الان بریزمش توی مخلوط کن و کاملا یه بافت نرم واسم به وجود بیاره و ریز بشه. خب من اینا رو میریزم توی مخلوط کن و بهش آب هم اضافه میکنم برای اینکه به موتورش فشار نیاد. تا اونجا که جا داشته باشه میریزم توش و یه خوردم آب بهش اضافه میکنم. شروع میکنم به هم زدنش.
خب دیگه این الان کاملا ریز شده و یه بافت نرمی به وجود اومد. ببینید حالا میخوایم اینو از آبش رو ازش بکشیم با استفاده از یه پارچه نخی یا با استفاده از یه توری آبش رو جدا میکنیم. خب من با استفاده از یه پارچه تنظیف یا حتی میتونین از یه توری هم استفاده بکنین برای اینکه آب خمیرمون رو بگیریم. کاملا فشار میدیم تا هرچی آب توش هست جدا بشه. نمیذارم دوباره بقیه خمیرم دوباره آبشون میگیرم تا بعد یهو همش رو جدا بکنم. خب اینم بهش اضافه میکنم و میام حالا اینا رو از هم بازش میکنم و کاملا باز بشه و از هم جدا بشه، اینجوری به هم چسبیده نباشه که مواد بهتر تو خوردش بره. بعد از اینکه شونه تخم مرغامون رو له کردیم و کاملا بازش کردیم از هم، میایم برای اینکه خمیرمون بمونه و زود کپک نزنه، من الان اندازه یه دونه شونه تخم مرغ دارم بهتون میگم که چقدر متریال احتیاج دارین. اگر شونه تخم مرغاتون بیشتر بشه به همون نسبت باید موادی که استفاده میکنید بیشتر میشه. 2 قاشق نمک اضافه کردم، 2 تا 3 قاشق هم آرد بهش اضافه میکنم. شروع میکنم همش میزنم که به همه جاش مواد برسه. بعد از اینکه هم زدم چسب چوب رو باشه چسب چوب بهش اضافه میکنم. به ازای هر یه دونه شونه تخم مرغ 4 تا 5 قاشق چسب چوب احتیاج دارین. بهش کم کم اضافه بکنید بیشتر نشه که موادتون چسبندگی زیاد نشه یا کم نشه. 4 تا 5 قاشق بهش اضافه میکنیم تا ببینیم که چسبندگیش کافی هست یا نه. چهار تا قاشق چسب بهش اضافه کردم، هم میزنم اگه کم بود دوباره بهش اضافه میکنم. قشنگ کاملا وقتی که چنگ میزنید کاملا بافتاش از هم باز میشه.
بعد از اینکه هم زدم، برای اینکه بافت لطیف تری داشته باشیم بهش روغن اضافه میکنم. دو قاشق روغن بهش اضافه میکنم و دوباره هم میزنم. طوری بافتم نرم تر میشه و انعطاف پذیرتر. حالا برای اینکه بوی بدی نده خمیرم یه قاشق بهش نرم کننده لباس اضافه میکنم. دوباره کاملا ورزش میدم. حالا اگه بخوایم تستش کنیم یه خورده رو یه گوله درست میکنم و بازش میکنم. اگه ترک داشت یعنی اینکه باید یه قاشق دیگه چسب چوب بهش اضافه بشه. این وسطش کنارهاش مهم نیست. برای اینکه چسبندگیش بیشتر بشه یه قاشق دیگه چسب چوب بهش اضافه کردم و شد 5 تا قاشق چسب چوب. همه قسمتاشو کاملا خوب ورز میدم. خب حالا برای اینکه دوباره تستش کنیم همین رو برمیدارم کاملا ورزش میدم و دیگه ترکی نداره روی کار. و بهترین خمیر خمیریه که چسبندگی به اجزای همدیگر داشته باشه ولی به دست شما نچسبه. این خمیر مرغوبیه که میتونیم ازش استفاده بکنیم.